आते जाते वरना इतने तो मरासिम थे कि आते जाते सिलसिले तोड़ गया. سلام آقا. سلام علیکم. سلام بفرمایید. سلام. سلام علیکم. سلام علیکم. صبح بخیر، لطفاً بشینید. سلام. سلام. بیا دیگه، باهاشون آشنا شو، اینجا دفتر توه. سرتو بالا بگیر و برو. بیا. بیا. اینو بده به من. دوباره. بشین دیگه عزیزم. بیا. اونجا نه، اینجا بشین. چطوری میتونم اونجا بشینم؟ منظورت چیه چطوری بشینم؟ این صندلی توه. بیا اینجا دیگه. ولی اونجا جای توه. نه خواهشم، خودم دارم بهت میگم بیا. این الان صندلی توه، راحت بشین، این شرکت توه. بشین. دیدن این صحنه رو به فال نیک بگیر داوود. وقتی این بزرگ بشه و بیاد روی این صندلی بشینه، تو اون روز نیستی. چقدر بدشانسی. چه وقتایی با ارزشی رو برای عشق ماتم گرفته بودی. اصلا برای چی من آوردی اینجا؟ برای اینکه یاد بگیری تو شرکت چی کارا کنی. من که برم تو باید این کارا رو دستت بگیری و انجام بدی. مگه کجا میخوای بری؟ هیچه، همینطوری فقط میخوام برم خارج. نشستن تو دفترم خیلی بهت میاد. آقا سمیر، یه زحمتی بکش لطفاً. بفرمایید. اتاقی که بغل دفترم هست و باید مهد کودک بکنیمش، چون دیگه نهال با امید میاد اینجا. درسته. میخوام اونجا خدمتکارمون اسباب بازیای بچه و چیزای دیگر رو بذارم. اصلا یه کاری کن، با طراح داخلیم هم حرف بزن. باشه آقا، همین امروز حرف میزنیم. عالیه، ممنون. خواهش میکنم آقا. این عزیزان همه افراد مهمی برای شرکتمون هستن، مخصوصا ایشون آقا حیدر. ایشون یکی از اعضای اصلیمونن. آقا سمیرم همینطور. ایشون همسرم هستن. بهش عادت میکنیم. ببخشید، آقای وکیل اومدن شما رو ببینن. آها، ببرشون تو دفترم بشینن، منم میام. من یه لحظه برم. شما بقیه رو بهشون معرفی کنید. اصلا نگران نباش، دیگه باید اینجا بری و بیای. سلام علیکم. سلام پسرم. بشین. همونطوری که خواسته بودی کارها انجام شدن. اینا پرونده ها هستن. یکی پرونده اموالتون که به نام نهال و امید شدن. اینم پرونده سهم زن داداش و دیبا. به نهال گفتی؟ نه، نمیخوام به هیچ کس بگم. من دارم نهالو برای این اتفاق آماده میکنم. اگه همه چی رو یه دفعه بگم، خب اون میترسه و هیچی هم یاد نمیگیره. دیگه فکرش درگیر میشه. برای همینم نمیخوام بهش بگم. شما هیچی در این مورد بهش نگید. ممنونم. سلام علیکم. علیکم سلام.
اینا پرونده هستن. حس کردم الان باید همش رو بدم به شما. بابا هرچی برامون گذاشته بود به علاوه یه سهم خودم و به نام شما و دیبا کردم. بگیریدش. هرچی هم خودم به دست آوردم به اسم نهال و امید کردم. فقط یه روز باهات اومده شرکت و داره همه چی تو بالا میکشه. این میخواد تو رو ازمون دور کنه. بعد تو چی؟ تو هم داری خودتو از ما جدا میکنی یا همه چی رو به اسم این دختر کردی؟ این دختر زن منه. که اینطور زنته. یه لحظه ازش بپرس قبل از اینکه زن تو بشه عشقش کی بوده؟ ازش بپرس زید کیه؟ چرا منو نگاه میکنی؟ به داوود بگو که زید کیه؟ زید کیه؟ اون پسرمون بود. تو چه ربطی به اون داشتی؟ از بچگی نامزدم بود. فقط نامزد؟ یا ربط دیگه ای هم داشتیم؟ هم دیگر رو دوست داشتیم. چرا باهاش ازدواج نکردی؟ خب مامانت منو برای تو پسند کرده بود. من و خواهرم هم گفتیم نه، ولی مامان با آقا بامداد گفت و منو مجبور کردم به زور باهات ازدواج کنم. پس به خاطر این بود که ناراحت بودی؟ نه بی محلی من. اون باهات ازدواج میکنه. بگو. نه ترس، جواب سوالمو بده. باهات ازدواج میکنه؟ اگه هم بچه پیشت باشه هم پول داشته باشی منم از سر راهت برم کنار، اون باهات ازدواج میکنه. میتونی یه کاری کنی باهاش حرف بزنم؟ بگو. اون مرده. چی؟ کی؟ شب عروسیم بود، قبل تموم شدن عروسی. خودکشی کرد؟ از قصه مرد. عجب دختر بی خودیه. از اینجا برو بیرون. باش از اتاقم گم شو بیرون. مگه نشیدی؟ بهت گفتم از اتاقم برو بیرون. گم شو. همین الان گورتا گم کن. دارم میگم تو کی هستی؟ بله من. یعنی چی من میکنی؟ یعنی چی؟ دارم میگم تو کی هستی؟ من نهالم.
چه بدبختیه. اول صبح باید ریخت تو رو ببینم. کی ازت چایی خواست؟ وقت بیدار شدنتون بود. دیروزم که بیدارتون نکردم ازم ناراحت شدیم. خفه شو. این چایی از اینجا ببر. من چای نمیخوام. چی شده؟ کت و کیفتون رو بدید. آخه تو چی میخوایی؟ من نیام تو این خونه؟ نه مامان گفته کاراتون رو من انجام بدم وگرنه ناراحت میشه. برام مهم نیست. بذار ناراحت بشه. تو و همه ی خونه باید دلتون برام بسوزه. این روزا خیلی حالم خرابه. خیلی جلو چشمم نباش. فهمیدی چی گفتم؟ از بچگی نام زدم بود. همدیگر رو دوست داشتیم. اون مرده. ما چه ظلم بزرگی کردیم. همه چی تو ازت گرفتیم. با دست خالی آوردیمت اینجا. چی به دل تو گذشته؟ وای خدایا، من چی کار کردم؟ اینقدر اذیتت کردم. ازت سوء استفاده کردم. برای خالی کردن غصم، برای سوزوندن مینا، برای آروم کردن مرد درونم. زخمی که به تو زدم هیچ وقت خوب شدنی نیست. چطوری میتونم جبران کنم؟ هیچ کاری نمیتونم بکنم. نه حال حتی اگه به هم بگی که منو میبخشی، اون فقط یه کلمه است. بعضی وقتا ظلم انقدر بزرگه که لفظ بخشیدن رو هم اگه بگن کاملا بی‌معنی میشه. چطوری این مسئولیت سنگین رو تحمل کنم؟ چطوری جبرانش کنم؟ چه کاری کنم که چی کار کنم؟ چطور منو میبخشی؟ وقتمم که خیلی کمه. تو این وقت خیلی کم چی میتونم بهت بدم؟ صبح بخیر. بیدار شدین؟ کاش بهم میگفتن میتونم 5 سال دیگه زندگی کنم. تو این 5 سال اینقدر عشق و خوشبختی تو زندگیش می آوردم که بتونه راحت بقیه زندگیشو
بدون من بگذرونه. آخه چند ماه خوش بودن به چه دردش میخوره؟ برای تو آوردم. خوشت اومد؟ برای چی رفتارات انقدر عجیب شدن؟ حس کردم از خونه بیرونم میکنی و نمیذاری از خودم دفاع کنم. به هیچ وجه. تو اون پسر رو وقتی دوست داشتی که من تو زندگیت نبودم، ولی من وقتی مینا رو دوست داشتم که تو اومده بودی توی زندگیم. درستش اینه که من خیانت کرده بودم. ولی مردا اینطوری فکر نمی کنن. نه، حال همشون خوبم میفهمن. فقط هر کاری میکنن که شأن و شوکت خودشون کم نشه. بذارش تو ماشین. چشم قربان. بشین. سلام مامان. بشین دیگه. چی شده؟ بشین، صبحونتو بخور، باید بری شرکت. چی شده؟ برای چی ترسیدی؟ یه چیزی رو بگو نهال. اگه من یه روز نباشم میخوای همینطوری هراسون باشی؟ ازت ناراحت نمیشه، خواهشم قصه نخور. انرژی تو بذار روی بزرگ کردن این بیزینس. بعدم بیشتر از همه به بچه توجه کن. انرژی تو بذار برای بزرگ کردن اون. نباید به بقیه اهمیت بدی. این روابطی که هستن برای قوی‌تر کردن آدما به وجود اومدن. روابطی که ضعیفت میکنن اونا خلوص ندارن. برای همین نباید بهشون اهمیت بدی. حالا هر کی میخواد باشه، اهمیت نده. اگه میخوای مردم بهت احترام بذارن، اول از همه باید خودت به خودت احترام بذاری. آخه اون مادرت داوود. خب که چی؟ قبول دارم براش کاملا غیر ممکنه که بهت محبت کنه، ولی تو باید همون قدری بهش احترام بذاری که اون از تو توقع داره. صبونتو بخور. نمیدونستم که پسرم اینقدر بی غیرته. اگه شما میتونستی با وجود دونستن همه چیز زنم بدین، چرا حالا نتونم خوشبخت باشم؟
خب خوشبخت باش، همونطور که بودی. چرا داری رو سرت سوارش میکنی؟ الان انگار از اول تولدت فقط اونو دوست داشتی و بس. یه چیزی رو لطفاً بهم بگید. شما چه مشکلی داری اگه یه ذره بهش محبت کنم؟ ولش کن، متوجه نمیشید. اومده بودم بگم دارم میرم. یه سفر طولانیه. یه معامله خیلی بزرگ کردم. یه خواهشی ازتون دارم. یه کاری کنید که من با خوشحالی برم. لطفاً به یه حرفم گوش بدین. من میخوام یه خونه بی‌نقص ببینم. یه خونه این که مادرم توشه، مادر بزرگ پسرم توشه، مادر بزرگی که وقتی نوش رو میبینه از دیدنش خیلی خوشحال میشه، خیلی زیاد. مادری که وقتی پسرشو، نوه قشنگشو، عروسشو با هم میبینه کلی دعاشون میکنه، دلش براشون ظرف میره و از دیدنشون خوشحال میشه. مامان لطفاً من عروس مادر بزرگم رو نمیخوام. مادر شوهر نهالم نمیخوام. من مادرم رو میخوام. مادر داوود که با خوشحالی من خوشحال میشه. لطفاً. پسری که حق مادرش و خواهرش خورده هیچ حقی برای همچین محبتی نداره. من حق هیچ کسی رو نخوردم. هرچی برای شما بود همشو بهتون دادم. حالا میخواید برای خودتون نگه دارید یا بدید به دخترتون. آره، اون چیزی که سهم من بود اونو به نام زنم و بچم کردم. چرا؟ چه دلیلی داشت همه رو بدی به اون گدا گشنه و دستتو خالی کنی؟ مامان خواهشن در مورد زنم لطفاً اینجوری حرف نزنین. دلم خواست که هرچی مال خودمه بدم به اون. لحظات خیلی زیادی بودن که میشد حسابی کیف کنی، ولی اون لحظات شما هدر دادی. هنوزم داری هدر میدی. یه وقتی یاد این روزا میافتین و خیلی پشیمون میشین، خیلی زیاد. سفر بازگشتت شروع شده. آروم آروم سرطان تو تک تک سلولهای بدنت رخ نمیکنه. آروم آروم همه دستات، پاهات، چشمات، گوشات همشون از شکنجه‌هاش داغون میشن و کاری ازشون بر نمیاد. نفست چطوری بند میاد؟ عذاب چه حسی داره؟ سفرت از این جهان به اون جهان چطوری میگذره؟ ظاهراً رزومه شرکت خان خیلی خوبه. به نظرت کار باهاشون رو شروع کنیم یا نه؟ نظرت چیه؟ یه چیزی بگو. همین الانم با این مسئولیتی که گردنم انداختی کارم خیلی سخت شده. بعد اگه فردا ضرر کردیم دعواشو با من میکنی.
من باهات دعوا نمی کنم. هیچ وقت دعوا نمی کنم. در ضمن خیلی بده. باید خودت تصمیم میگرفتی. چرا من باید تصمیم میگرفتم؟ بیزینس توه. تو داری مدیریتش میکنی. خودت هم تصمیم بگیر. از این به بعد تصمیم ها رو باید تنهایی بگیری. چرا باید تنهایی تصمیم بگیرم؟ چرا هی اینو تکرار میکنی؟ نه حال من که برم اروپا بعد کی میخواد تصمیم بگیره؟ تو باید بگیری دیگه. خب؟ حالا ما که برای همیشه داری میری، با هم ارتباط داریم دیگه. آره معلومه. ارتباطمون قطع نمیشه. فقط ناراحتم که ازت دور میشم. از اینکه داری با این شرکت کار میکنی خیلی خوشحالم. مطمئنم همه چی رو خیلی زود یاد میگیری. اصلا یاد گرفتی. ببین اسپیلتو خاموشش کن. سردم شده. چرا تب و لرزت خوب نمیشه؟ برای چی دکتر نمیری؟ نه حال فکر کنم آنفولانزا گرفتم. داوود تو آنفولانزا داری بعد الان داری بهم میگی؟ واقعا خیلی کارت زشته. اصلا حواست به خودت نیست. همش فقط کار کار کار. تنهایی هم رفتی پیش دکتر. باید منو با خودت میبردی. حالا تا وقتی خوب نشدی فقط باید استراحت کنی. اصلا هم نباید بری شرکت. خودم هر روز میگم چه خبر بود. برم برات سوپ بسارم. تو هم فقط استراحت کن. امید پسرم بیا پیش بابا. بیا پیش بابا. برای چی شرکت نرفتی؟ خب حالم خوب نبود. فکر کنم آنفولانزا گرفتم. برای همین نهال گفت نرم شرکت، خونه بمونم استراحت کنم. معلومه که الان نمیتونه تو رو تو شرکت تحملت کنه. اون گدا گشنه همه چی رو به اسم خودش کرده و تو رو عین بچه ها نشونده تو خونه. مگه کسی به خاطر یه تب ساده به شوهرش میگه تو خونه بمون؟ بی خیال مامان. آخه تو رو خدا مامان، شما چتون شده؟ این حرفا رو ول کنید. یه بار، فقط یه بار مامان من بشید لطفاً. بذارید یه بار یه خونه آرومو ببینم. خواهش میکنم. من عروس خیلی خوبی بودم داوود. دارم تقاص چی رو پس میدم. برای چی پسرم داره ازم دور میشه؟ برای چی همچین دختری رو آوردم که منو از چشم یه دونه پسرم انداخته؟ سلام علیکم عمه. داوود پسرم، حالت چطوره؟ خوبم. پسر من، شیر من، وارث ما، جون ما. چی به سرت اومده پسرم؟ احمد برات بمیره. بشین پسرم. تو از دستم ناراحتی؟ نه اصلا. پس بگو، با زبون خودت بگو که عمه من شما رو بخشیدم. من شما رو بخشیدم. الان حالت چطوره پسرم؟ خوبم. دارم آماده میشم. آماده یه رفتم. به مامانت گفتی پسرم؟
هنوز به هیچ کس نگفتم. گوش کنید، من اومدم اینجا که دعوتتون کنم به مهمونی. میای دیگه؟ آره پسرم، چرا که نه؟ حتما میام. خیلی دوست دارم بیام پسرم. خودت اومدی دعوتم کردی، پس حتما میام. ممنون. کاری داری به هم بگو. به مینا بگید که هیچ گله ای ازش ندارم. شاید همه زندگیش فکرش درگیر این موضوع باشه. حتما بهش بگید من هیچ گله ای ازش ندارم. بهش میگم. چی کار میکنی؟ هیچی، لباسا رو آماده میکنم. از یه چیزی خیلی ناراحتم. 2 سال از زندگیمو هدر دادم. 2 سال هدر دادی چیه مگه؟ از بقیه زندگیت لذت ببر. بقیه زندگیم؟ باشه، این هدیه برای توه. برای تو خریدمش. خوشم اومد، خریدم. بندازم گردنت. میگن که هر مردی وظیفه داره به زنش آرامش بده. این یه پرونده است. اسناد خونه. خونی رو که برای مینا خریده بودم به نام تو کردم. بگیر. خدا چقدر منصفه. خونه ای رو که اجازه نداشتی بری توش، خدا مالک اون خونه کردت. خیلی سعی کردم که رفتار مامانم خوب بشه، ولی اون عوض نمیشه. اگه بعد از رفتن من هنوزم رفتارش همین بود، میتونی بری خونه خودت. نه، این چه حرفیه؟ مردم چی میگن که من مادر شوهرم رو تنها ول کردم؟ من تحمل میکنم، اشکالی نداره. میل خودته. تا وقتی میتونی تحمل کنی تحمل کن. اگه خیلی اذیت شدی منتظر برگشتن من نباش.
دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.